سرخط مهمترین خبرها. رد ادعای افغانستان از سوی پاکستان. پاکستان ادعای امیرخان متقی مبنی بر رد مذاکره با تی تی پی را از سوی این کشور رد کرده است. پاکستان می خواهد توسط امیر گروه طالبان پاکستانی در افغانستان انجام می دهد تا اینکه طالبان را متهم بسازد. از نگرانی های شدید امنیتی تا اطمینان از عدم گروه های هراس افغانی. عبدالمتین قانه می گوید که هیچ گروه هراس افغانی در افغانستان حضور فیزیکی ندارد. کیبر اسلامی افغانستان در عرصه مبارزه با داعش کامیاب هستند. و افزایش تنش ها میان کوریای شمالی و آمریکا. کوریای شمالی دستور آماده باش به نیروهای هسته‌ای را در برابر آمریکا داده است. با درود و مهر بر شما، من طیبه صدیقی هستم و شما هم بیننده یا این ساعت خبری با من از یک هستید. امروز پنجشنبه برابر است با هفتم جدی سال 1402 خورشیدی. مشروع خبرها. ممتاز زهرا بلوچ سخنگوی وزارت خارجه پاکستان میگوید که این کشور به عنوان طرفدار جدی رویکردهای منطقه‌ای در قبال وضعیت افغانستان در نشست‌ها و سازوکارهای با هدف ارتقای صلح در افغانستان شرکت کرده است. بانو زهرا در یک نشست خبری گفته که پاکستان با مقام‌های کنونی افغانستان در مورد مسائل مربوط به امنیت و مدیریت مرزی درگیر است. در سوی دیگر، رسانه پاکستانی اکسپرس تریبیون گزارش داده که یک مقام بلند پایه پاکستان ادعای امیرخان متقی مبنی برای خروج اسلام آباد از مذاکرات صلح با طالبان پاکستانی را رد کرده است. این مقام پاکستانی گفته که مذاکرات صلح به دلیل خواستهای غیرقانونی و غیر منطقی تی تی پی شکست خورده است. جزئیات بیشتر را با حمیرا یوسفی دنبال کنید. ممتاز زهرا بلوچ سخنگوی وزارت خارجه پاکستان میگوید که این کشور به عنوان طرفدار جدی رویکردهای منطقه‌ای در قبال وضعیت افغانستان در نشست‌ها و سازوکارهای با هدف ارتقای صلح در افغانستان شرکت کرده است. بانو زهرا در یک نشست خبری گفته که پاکستان با مقام‌های کنونی افغانستان در مورد مسائل مربوط به امنیت و مدیریت مرزی درگیر است. پاکستان همچنان به گفتگو و تعامل با افغانستان متحد باقی می‌ماند، زیرا دو کشور به بررسی راه‌های همکاری به ویژه در حوزه اقتصادی ادامه می‌دهند. ما همچنان با مقامات افغانستان در مورد مسائل مربوط به امنیت و مدیریت مرزی درگیر هستیم. در سوی دیگر، رسانه پاکستانی اکسپرس تریبون گزارش داده که یک مقام بلند پایه پاکستان ادعای امیرخان متقی سرپرست وزارت خارجه مبنی برای خروج اسلام آباد از مذاکرات صلح با طالبان پاکستانی را رد کرده است. بنان هر چیزی را که پاکستان می خواهد توسط امیر گروه طالبان پاکستانی در افغانستان انجام می دهد تا اینکه طالبان را متهم بسازه، حکومت افغانستان را متهم بسازه که گویا ما از افغانستان متضرر هستیم، افغانستان است که از تروریسم حمایت میکنه و برای جهان یک ثبوت ارائه بکنه. این مقام پاکستانی گفته که مذاکرات صلح به دلیل خواستهای غیرقانونی و غیرمنطقی تی تی پی شکست خورده است. آیا ما باید خاک خود را به این تروریست ها بدهیم؟ مطلقا نه. طالبان افغانستان مسئول بنبست کنونی در رابط دو جانبه است و هیچ مذاکره با تروریست های تی تی پی صورت نخواهد گرفت. پاکستان و کشورهای منطقه و فرامنطقه باید با ایجاد مرکز امانگی استخباراتی باید دست به کار شود و علیه این گروه ها طور مشترک مبارزه بکند تا باشد این گروه ها مهار شود. گفتنی است که چند پیش در گزارش ها به نقل از امیرخان متقی آمده بود که تی تی پی خواهان لغو ادغام مناطق قبایل در ایالت خیبر پختونخوا بود، اما حکومت پاکستان این خواست را نپذیرفت و از ادامه مذاکرات سر باز زد. وزیر خارجه روسیه در نشست مشترک با وزیر خارجه هند پیرامون 20 سال حضور آمریکا در افغانستان سخن زده و به گونه‌ای از حضور نظامی این کشور
در افغانستان انتقاد کرده است. سرگئی لاوروف وزیر امور خارجه روسیه در پاسخ خبرنگاران در این نشست گفته است که ما از ظرفیت غرب و ایالات متحده آمریکا آگاه هستیم و می‌دانیم که آمریکا و غرب در ویتنام، افغانستان و عراق چگونه پیروز شدند. در حال وزیر خارجه روسیه به این سخنان پرداخته که آمریکا با پایان بخشیدن حضور نظامیش در افغانستان مأموریت 20 سالش را پیروزمندانه عنوان کرده است. انتقاد وزیر خارجه روسیه از مأموریت نظامی آمریکا در افغانستان. وزیر خارجه روسیه در نشست مشترک با وزیر خارجه هند پیرامون 20 سال حضور آمریکا در افغانستان سخن زده و به گونه از حضور نظامی این کشور در افغانستان انتقاد کرده است. سرگئی لاوروف در این نشست با کنایه مأموریت 20 سال آمریکا را در افغانستان شکست خورده عنوان می کند. وزیر خارجه روسیه در پاسخ خبرنگاری گفته است که ظرفیت آمریکا در مأموریتش در افغانستان خلاصه می شود. پاسخ بر خود بزرگ جلوه دادن آمریکا. ما از ظرفیت غرب و ایالات متحده آمریکا برای اعلام پیروزی آگاه هستیم. می دانیم که چگونه در ویتنام، افغانستان و عراق پیروز شدند. شمار این گفته های وزیر خارجه روسیه را برخواسته از رقابت های میان بلوک مسکو و واشنگتن عنوان می کنند. رقابتی که به باور آگاهان سالیان زیادی است، آرامش از افغانستان را بوده است. با وجود آن که روسیه حریف یا رقیب امریکا یا کشورهای غربی هم است، اما امریکا به واقع در افغانستان شکست نظامی خورد، بخاطر که با مطلب که آمده بود و مطلبش واضح نبود، غیر تلفات کشتن و بالاخره با مذاکره 6 صبح 2 قرارداد را با طالبان امضا کرد و پای خود از افغانستان سبک ساخت و بالاخره غیر مسئولانه از افغانستان فرار کرد و باعث سقوط یک رژیم در افغانستان شد که تا امروز بدبختی را مردم افغانستان احساس میکنه. در حال وزیر خارجه روسیه به این سخنان پرداخته که امریکا با پایان بخشیدن حضور نظامیش در افغانستان مأموریت 20 سالش را پیروزمندانه عنوان کرده است. موردی که پیوسته انتقاد شده و این داعیه امریکا میان تهی خوانده شده است. عبدالمتین قانع سخنگوی وزارت داخله در مصاحبه با تلویزیون یک گفته که هیچ گروه تروریستی در افغانستان حضور فیزیکی ندارد و از گروه داعش به عنوان یک گروه خوارج یاد کرده است. سخنگوی وزارت داخله میگوید که نصب کمره‌های امنیتی در کاهش جرم‌های جنایی نقش اساسی را ایفا کرده و این وزارت مصمم است تا در سایر ولایت‌های کشور نیز کمره‌های امنیتی نصب کند و همچنان تاکید می‌کند که جمع‌آوری کودکان و دستفروشان از شهر یک برنامه پلان شده است و برای مسئولیت و عدم استفاده از آنان در مسائل جرمی امارت اسلامی برنامه مدون را روی دست دارد. از ادعای حضور گروه‌های ضد امنیت در افغانستان تا رد آن از سوی امارت اسلامی، عبدالمتین قانع سخنگوی وزارت داخله در مصاحبه با تلویزیون یک گفته است که هیچ گروه تروریستی در افغانستان حضور فیزیکی ندارند و از گروه داعش به عنوان یک گروه خوارج یاد کرده است. بعضی سازمان‌ها نگرانی‌های خود را ابراز داشتند، اما بعضی سازمان‌های را هم شما شاید آمارش یا گزارش شدیده باشین که اونا گفتند که امارت اسلامی افغانستان در عرصه مبارزه با داعش کامیاب است و افغانستان را توانسته که امنیتش را تامین کنه و این گروه به صفر برسانه و کاملا فعالیتاشون را از بین ببره. الحمدلله که ما متعهدی که کرده بودیم، هر کسی که دشمنی منافی یا دشمنی منافی اسلامی افغانستان باشه، دشمنی امنیتی افغانستان باشه، ما او را دشمن تلقی میکنیم و هیچ کسی حضور نداره و به صفر رسیده و کاملا حضور فیزیکی آمری در افغانستان نداره و نگرانی هایشان بی جای است. سخنگوی وزارت داخله میگوید که نصب کمره های امنیتی در کاهش جرم های جنایی نقش اساسی را ایفا کرده و این وزارت مصمم است تا در سایر ولایت های کشور نیز کمره های امنیتی نصب کنند. نصب کمره امنیتی و زیر پوشش آوردن شهر کابل و نقاط مزدحم و نقاط مهم یکی از نرم‌های امنیتی است که در همه کشورها استفاده میشه. شما بسیار کشورهای دنیا را ببینید که کامرای امنیتی داره، جهت پوشش امنیتی، جهتی که مجرمین به موقع گرفته شود، جهت جلوگیری و وقایع از وقوع جرایم و سایر مشکلات ها بسیار مهم است.
وی همچنان تاکید می کند که جمع‌آوری کودکان و دستفروشان از شهر یک برنامه پلان شده است و برای مسئولیت و عدم استفاده از آنان در مسائل جرمی امارت اسلامی برنامه ای را روی دست دارد. اداره ملی استاندارد در صفحه کاربری اکسش از بازگرداندن 30 تانکر نفت بی‌کیفیت از بندر نیمروز به ایران خبر داده است. این اداره بارها از بازرگانان خواسته است که از ورود تانکرهای تیل بی‌کیفیت ایران به افغانستان جلوگیری کنند. در این اواخر اداره ملی استاندارد برای جلوگیری از واردات تیل بی‌کیفیت اقدامات عملی را انجام داده است. این در حالی است که چند قبل مقام های ایرانی گفته بودند که افغانستان در بندرگاه های تجارتی سیستم سنجش کیفیت ندارد و بازگرداندن تانکرهای نفت این کشور بدون سنجش بازگردانده می شود. بانک توسعه اسلامی از امضای قرارداد چندین پروژه با نهادهای کمک رسانی در زمینه امنیت غذایی، بهداشتی و آموزش در افغانستان خبر داده است. در خبرنامه این بانک آمده که این پروژه ها به ارزش بیش از 20 میلیون دلار از صندوق امانی بشر دوستانه افغانستان تحت مدیریت بانک توسعه اسلامی تمویل خواهد شد. بانک توسعه اسلامی افزوده است که برای تمویل پروژه های دیگر در زمینه دسترسی به آب و پاک و خدمات صحی 8 میلیون دلار در اختیار صندوق حمایت از کودکان سازمان ملل یا یونیسف و صندوق بشر دوستانه افغانستان قرار می دهد. کمک بانک جهانی در زمینه های غذایی و بهداشتی در افغانستان. بانک توسعه اسلامی از امضای قرارداد چندین پروژه با نهادهای کمک رسانی در زمینه امنیت غذایی، بهداشتی و آموزش در افغانستان خبر داده است. در خبرنامه این بانک آمده که این پروژه ها به ارزش بیش از 20 میلیون دلار از صندوق امانی بشردوستانه افغانستان تحت مدیریت بانک توسعه اسلامی تمویل خواهد شد. ما 1.5 میلیون دلار را در اختیار سازمان‌های جهانی صحت قرار می‌دهیم تا به بهبود ارائه خدمات صحی به مادران و کودکان در روستاهای افغانستان هزینه شود. بانک توسعه اسلامی افزوده است که برای تمویل پروژه‌های دیگر در زمینه دسترسی به آب پاک و خدمات صحی 8 میلیون دلار در اختیار صندوق حمایت از کودکان سازمان ملل یا یونیسف و صندوق بشردوستانه افغانستان قرار می‌دهد. هرچندی که کمک‌های جهانی نمی‌تواند بر معضل اقتصاد افغانستان و بحران فقر نقطه پایان بگذارد، اما بنابر ضرورت اشد افغانستان به این کمک ها در صورتی که نیازهای اساسی مردم و اولویت هایی که در قسمت رسیدگی به وضعیت بشری در افغانستان نیاز است مورد دقت بیشتر قرار بگیرد، واضح است که حداقل میتونه از سطح آسیب پذیری بحران فقر در افغانستان بکاهد و نسبتا باعث بهبود در وضعیت اقتصادی مردم افغانستان شود. این کمک ها در حال صورت می گیرد که طبق گزارش ها بحران بشری در افغانستان همچنان وخیم بوده است و بیش از نیمی از جمعیت این کشور به کمک بشری نیازمند هستند. شرکت برق افغانستان از تمدید برق وارداتی از تاجیکستان برای یک سال دیگر خبر داده است. این شرکت با نشر خبرنامه گفته که محمد حنیف حمزه رئیس شرکت برق افغانستان با رئیس شرکت برق تاجیکستان این قرارداد را برای سال 2024 در ترکیه تمدید کرده است. اعلامیه افزوده که رهبری شرکت برق افغانستان از کشور تاجیکستان خواستار شروع دوباره هماهنگی و عملی کردن پروژه کاسا 1000 با افغانستان شده است. بر بنیاد آمار شرکت برشنون نزدیک به 100 میلیون دلار آمریکایی در سال 2022 میلادی افغانستان از تاجیکستان برق وارد کرده است. قرارداد واردات برق افغانستان با تاجیکستان در حال صورت میگیرد که شرکت برق افغانستان گفته که ارزش نزدیک به 3 میلیون دلار از کشورهای همچون ازبکستان، ترکمنستان، تاجیکستان و ایران برق وارد کرده است. و در مهمترین های امروز جهان، هم به دنبال افزایش تنش ها میان واشنگتن و پیونگیانگ، کیم جونگ اون رهبر کره شمالی به ارتش، صنعت مهمات و بخش تسلیحات هسته‌ای کشورش
دستور داده تا آمادگی های جنگ را به منظور آنچه که آن را تحریکات بی پیشینه از سوی آمریکا خوانده است تصریح کنند. از سوی هم سخنگوی وزارت خارجه روسیه هشدار داد که موافقت ژاپن با ارسال سامانه دفاعی هوایی پاتریوت به آمریکا و احتمال ارسال آن به اوکراین عواقب خیلی جدی برای روابط دو کشور خواهد داشت. ماریا زوخاربا گفت که روسیه این اقدام را خصمانه تلقی میکند و همچنین وزارت بهداشت غزه از کشته شدن حدود 200 فلسطینی در 24 ساعت گذشته خبر داده است. گفته نیست که از شروع جنگ در غزه تا کنون بیش از 21 هزار تن کشته شدند. جزئیات بیشتر در بسته خبری. رسانه‌های رسمی کره شمالی خبر دادند که کیم جونگ اون رهبر این کشور از حزب خود خواسته که آمادگی‌های جنگ از جمله برنامه هسته‌ای خود را تسریع بخشد. خبرگزاری فرانسه گزارش داده که کیم جونگ اون این اظهارات را در نشست پایان سال خود بیان کرده است. این اظهارات یک هفته پس از آن بیان شده که رهبر کره شمالی هشدار داد که اگر کشورش با سلاح‌های هسته‌ای تحریک شود، پیونگ یانگ هم در انجام یک حمله تلافی جویانه هسته‌ای تردید نخواهد کرد. این در حال است که کره جنوبی، ژاپن و ایالات متحده آمریکا به دنبال آزمایش‌های تسلیحاتی پیونگ یانگ در سال جاری میلادی همکاری‌های دفاعی خود را افزایش دادند. سخنگوی وزارت خارجه روسیه هشدار داد که موافقت ژاپن با ارسال سامانه دفاعی هوایی پاتریوت به آمریکا و احتمال ارسال آن به اوکراین عواقب خیلی جدی برای روابط دو کشور خواهد داشت. ماریا زاخاروفا گفت که روسیه این اقدام را خصمانه تلقی می‌کند. ژاپن روز اول جدی اعلام کرد که سیستم راکتی دفاعی هوایی پاتریوت را به آمریکا ارسال می‌کند. حکومت ژاپن رسما اعلام نکرده است که این سامانه در اختیار اوکراین قرار گیرد، اما وزارت خارجه روسیه باور دارد که آمریکا آن را با اوکراین کمک خواهد کرد. جت‌های جنگنده ژاپن و کره جنوبی در روز 23 قوس به پرواز درآمدند تا مشترکاً بمب افکن‌های روسی و چینی را در نزدیک قلمروشان تحت نظر داشته باشند. ژاپن و روسیه رسما معاهده ختم منازعات را بعد از پایان جنگ جهانی دوم امضا نکردند و بر سر جزایر با هم اختلافات ارضی دارند. توکیو بارها از افزایش حضور نظامی روسیه در این جزایر مورد اختلاف انتقاد کرده است. روابط ژاپن و روسیه بعد از آغاز جنگ اوکراین دچار تنش شده است. ژاپن از معدود کشورهای غربی است که رسما از تحریم روسیه از سوی آمریکا و اروپا حمایت کرد. وزارت بهداشت غزه میگوید که در 24 ساعت گذشته 195 فلسطینی در حملات اسرائیل کشته و 325 تن دیگر زخمی شدند. مقام های صحی گفتند 20 تن در یک حمله در نزدیک شفاخانه در خان یونس کشته شدند. از شروع جنگ در غزه 21110 فلسطینی کشته و 55243 تن دیگر زخمی شدند. هنوز ارتش اسرائیل درباره این آمار اظهار نظر نکرده است. پیش از این اما مقام های اسرائیلی گفتند که ارقام وزارت بهداشت غزه را قبول ندارند و به گفته آنان نیروهای جنگی حماس نیز جز این کشته ها شده است. اسرائیل پس از 82 روز از آغاز جنگ با حماس از انتشار آمار که از تلفات افراد ملکی در جریان عملیات ارتش این کشور دارد در غزه خودداری کرده است. ارتش اسرائیل روز چهارشنبه گزارش داد که 3 سرباز دیگر این کشور در عملیات در غزه کشته شدند که به این ترتیب شمار تلفات نظامیان اسرائیلی در عملیات غزه که 20 اکتبر در پاسخ به حمله حماس به جنوب اسرائیل شروع شد به 166 تن رسیده است. و تازه ترین های امروز ورزش را هم با همکارم دنبال کنید. رقابت های فوتبال زون مرکز کشور روز گذشته در کابل پیگیری شد و تیم متحد افغان از کابل با وجود مساوی 1-1 مقابل تیم پیروزی کاپیسا با کسب 4 امتیاز صدرنشین جدول رده بندی این رقابت ها شد. در دیگر دیدار در روز گذشته تیم جوانان برکی برک لوگر با نتیجه 2-1 مقابل قابان به پیروزی رسید. رقابت های فوتبال زون مرکز افغانستان با حضور 4 تیم از روز گذشته در کابل آغاز شده است. در زون مرکز تیم متحد افغان از کابل با 2 مسابقه 1 برد 1 مساوی و کسب 4 امتیاز در صدر رده‌بندی جدول قرار دارد. تیم ملی کرکت کشور که روز گذشته در یک دیدار تدارکاتی در شهر شارجه مقابل تیم امارات متحده عربی به میدان رفته بود، توانست با اختلاف 95 دوش حریفش را شکست دهد. این دومین دیدار دو تیم در مسابقات یک روزه است. بازی نخست را نیز افغانستان با تفاوت 109 دوش برده بود. در بین توپ اندازان افغانستان فرید احمد و ضیاءالرحمن رحمان درخشش بهتر داشتند و هر کدام 3 بازیکن حریف را از جریان مسابقه خارج کردند و افغانستان توانست بر حتی در دومین بازی خود به پیروزی برسد.
مسئولان ریاست تربیت بدنی ورزش کشور امروز در نشستی که با مسئولان فدراسیون والیبال داشتند تاکید کردند که دور سوم لیگ برتر والیبال افغانستان در اواخر ماه جدی سال جاری برگزار خواهد شد. این رقابت‌ها قرار بود در ماه قوس برگزار شود، اما به دلیل عدم در اختیار داشتن بودجه لغو شد. در دور سوم لیگ برتر والیبال افغانستان تیم‌های مالبلاد، اسپینغر، نشتربست، نگین حریرا و بالاحصار حضور دارند. این بود خبرها در این ساعت. ممنون از توجه و همراهیتان. باقی وقت بر شما خوش. خدا نگهدار.